سال 2023 تماس وحشتناکی با 911 گرفته میشه. یه خانومی پشت تلفن در حالی که گریه میکرد و حالش بد بود میگه تو خونه ما تیراندازی شده و در اثر این تیراندازی چند نفر مجروح شدن. فقط 3 دقیقه از این تماس گذشته بود که همسایه ها میبینن یک دختر جوانی توی خیابون در حال دویدنه و داره فریاد میزنه کمک، پدرم دیوونه شده و داره همه رو میکشه. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و البته به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. پرونده امروز پرونده بسیار ناراحت کننده ایه و بهتون پیشنهاد میکنم زمانی این پرونده رو مشاهده کنید که توی حال و هوای مناسبی هستید. میخوایم سفر کنیم به یکی از شهرهای تقریبا کوچیک توی استان اوهایو در آمریکا. همونطوری که اول اینترو گفتم پرونده جدیده، تقریبا توی سال 2023 اتفاق افتاده و ما هم بریم تا با یک خانواده آشنا شیم. یک خانوم، یک آقا با 4 تا فرزند. اسم پدر خانواده چد دورمن بود، اسم همسرش لورا. چد و لورا صاحب 4 تا فرزند بودن، 3 تا پسر و 1 دختر. من خیلی تحقیق کردم اما اطلاعات دقیقی در رابطه با دوران کودکی چد و لورا وجود نداشت. شاید یکی از اصلی ترین دلایلش اینه که پرونده جدیده و من این موضوع رو توی پرونده های جدید چندین بار به مخاطب های قدیمی گفتم. پرونده های جدید هنوز داغه، خیلی وقتا خیلی از اطلاعات هنوز راجع بهشون منتشر نشده که ماها بتونیم بیشتر راجع بهش تحقیق کنیم. برای همین بک‌گراند زیادی از کودکی چد و لورا در اختیار من قرار نداشت. اما اینو متوجه شدم که سال 2016 تونستن یک خونه ای رو به قیمت $75,000 بخرن. بعد از خریدن خونه لورا تصمیم میگیره که شغلش رو تبدیل کنه به شغل خانه‌داری، توی خونه مشغول باشه و چد هم بیرون از خونه کار کنه. شغلش چد 100% مشخص نبود که دقیقاً چیه و من توی چند تا از منابع که حالا خیلی معتبر نبودن ولی من فقط بازگو میکنم نوشته بودن که تو کار ساخت و ساز بوده و به هوای این کار ساخت و سازی که داشته سفر هم زیاد میرفته. گفتیم 4 تا فرزند داشتن دیگه، 3 تا پسر و 1 دختر. من به ترتیب این پسرها رو بهتون میگم به ترتیب سنشون. کلیتن، هانتر و چیس. کلیتن 7 سالش بود، هانتر 4 سالش بود و چیس هم 3 ساله بود. اسم دخترشون هم الکسیس بود، 14 سالش بود و فرزند مشترک چد و لورا نبود. این دختر فرزند لورا بود از ازدواج قبلیش. کلیتن 7 ساله عاشق بازی با لوگو بود. ماشین بازی های مختلف داشت، از این ماشین برقی ها، ماشین کوچیکایی که بچه ها میتونن توش سوار شن و واسه خودشون رانندگی کنن. پسر خیلی بانمک و شیرینی بود، خیلی ساده داشت از زندگیش لذت میبرد، همیشه میخندید، جوک تعریف میکرد. عاشق جوک تعریف کردن بود چون باعث میشد که اطرافیانش هم بخندن. و کلیتن همیشه از خنده اطرافیانش خوشحال میشد. زبان عشقش، زبان ابراز علاقه و محبتش کادو دادن بود یا دریافت کردن. حالا این کادو برای بچهای 7 ساله به این معنا نیستش که بره مغازه های مختلف و بگرده و یک شیء قیمتی پیدا کنه. خیلی وقتا چیزای دستی، کار دستیاشو به دیگران، به اطرافیان، به کسایی که دوست داشت کادو میداد و وقتی کسی بهش یک هدیه میداد اون هم خیلی خوشحال میشد. احساس میکرد که اون شخصی که داره بهش کادو میده دیگه خیلی دوستش داره. کلیتن خیلی هم مراقب 2 تا برادرای کوچیکترش هانتر و چیس بود. هانتر و چیس همین خصوصیات رفتاری رو از کلیتن یاد گرفته بودن. با اینکه اونا هم سنشون خیلی کم بود ولی همیشه تلاش میکردن که هوای برادر بزرگترشون رو داشته باشن. بریم سراغ هانتر 4 ساله. هانتر عاشق بیسبال بود و با چیس خیلی زیاد با هم بیسبال بازی میکردن.
یعنی هر موقع شما میدیدید که این دوتا بچه یک تایم خالی دارن داشتن با هم بیسبال بازی میکردن. هانتر و چیس یه وقتایی وقتی که تنها میشدن یه اخلاق دیگه هم داشتن، میرفتن قورباغه میگرفتن و قورباغه رو به بقیه نشون میدادن. وقتی که دیگران میترسیدن داد میزدن، این دوتا بچه کلی میخندیدن و لذت میبردن. یه چیز خیلی شیرین دیگه که من راجع به هانتر متوجه شدم، مادر و خواهرش الکسیس رو دخترای خوشگل صدا میکرد. هر روز بهشون ابراز عشق میکرد. بهشون میگفت دخترای خوشگل زندگی من شماها رو خیلی دوست دارم. و به نظرم وقتی که یک کودک 3-4 ساله این مدلی به اعضای خانواده‌اش به اطرافیانش ابراز عشق میکنه، میشه گفت خالصانه ترین ابراز عشق در دنیاست به نظر من. و اما بریم سراغ چیس عاشق دایناسورهای مختلف بود. یه کالکشن خیلی بزرگ از اسباب بازی‌های دایناسور داشت و خیلی وقتا دوست داشت در حال بازی کردن نشون بده که یک سوپر هیرویی هم اومده داره با این دایناسورها میجنگه. هر 4 تا کودک ارتباط خیلی صمیمی با لورا داشتن، اما چیس ارتباط خیلی صمیمی تری رو داشت با مادرش. واقعا لورا رو دوست داشت. در طول روز باید چندین و چند بار مادرش رو بغل میکرد. لورا باید چندین و چند بار در طول روز میبوسیدش، بغلش میکرد، نوازشش میکرد و کلا خیلی وابستگی بیشتری داشت به لورا. خب البته این رو هم فراموش نکنیم که چیس از تمام بچه‌ها سنش کمتره و طبیعتاً به یه سری از مراقبت‌ها و ابراز عشق، ابراز علاقه و چیزهای خاص خودش نیاز داره. الکسیس یک دوست خیلی صمیمی داشت به نام هیزل و وقتی از صمیمیتشون حرف میزنم از این دوستی هایی بود که یا همش الکسیس خونه هیزل بود یا هیزل خونه اینا بود. یه جورایی مادر الکسیس لورا میگفتش که هیزل مثل دختر 5 من میمونه، بچه 5 من میمونه. هیزل میگه من وقتی این 3 تا بچه رو میدیدم، این 3 تا پسر بچه رو که اینقدر صمیمی و خالصانه با هم ارتباط برقرار میکنن، واقعا لذت میبردم. میگه که همیشه بچه‌هایی بودن که محبت داشتن، همیشه به من ابراز عشق میکردن، گاهی اوقات به من هم میگفتن دختر خوشگل، همون حرفی که عادت داشتن به مادر و خواهر خودشون میزدن، یه وقتا به هیزل هم میزدن. میدیدم که همیشه با چیزهای کوچیک میتونن خیلی خوشحال شن، مثل گرفتن قورباغه و نشون دادنش به دیگران. البته بعدن این قورباغه ها رو من یادم رفت بهتون بگم تو فضای سبز آزاد میکردن، آزار و اذیتی به قورباغه ها نمیرسوندن، ولی بحث اون شیطنت دوران کودکیشونه. هیزل در ادامه میگه من تا حالا توی عمرم کودک های به این شیرینی ندیده بودم. میگه که من وقتی خونشون بودم رأس ساعت 8 هر 3 تای این پسرا کارهای شب به خیرشون رو میکردن، لباس تنشون میکردن، لباسهای قبل خوابشون رو، مسواکشون رو میزدن و هر 3 تاشون رأس ساعت 8 آماده بودن که دیگه برن بخوابن. خب این خیلی عالیه دیگه. معمولا بچه‌ها فرار میکنن از تایم خوابشون. یه خانواده‌شون باید یه سر زورشون کنن که حالا دندوناتو مسواک زدی، حالا لباساتو عوض کردی، حالا این کارو کردی، اون کارو کردی. ولی این 3 تا کودک با اینکه سنشون کم بود، 7 ساله، 4 ساله و 3 ساله، اما خیلی هم مستقل توی بعضی از چیزا رفتار میکردن. یک مستندی تماشا می‌کردم که توی این مستند با همسایه‌های لورا صحبت کرده بودن. تمام همسایه‌ها خاطره‌های جالب و شیرینی از این 3 تا بچه داشتن. دیدید بعضی وقتا ما توی همسایگیمون یه سری خانواده‌هایی رو داریم که بچه‌هاشون خیلی شیطونن، خیلی سر صدا می‌کنن و گاهی اوقات زیاد به دل ما نمی‌شینن. این 3 تا پسر بچه جزو این دسته از بچه‌ها نبودن. یعنی من وقتی داشتم مصاحبه همسایه‌ها رو می‌دیدم، همه‌شون خاطره‌های جالب و بانمک از این 3 تا پسر بچه به یاد داشتن. من یک پرانتز اینجا باز کنم، اگر که صدای رعد و برق شدید اومد ممکنه توی مایک بیفته، نمیدونم، اینجا بارون شدید گرفته و داره رعد و برقای خیلی وحشتناکی میزنه. برگردیم به ادامه پرونده. واقعا هم این 3 تا کودک بسیار کودکی نرمالی رو داشتن جلو می‌بردن. هیچ رد فلگی توی رفتارشون دیده نمیشد، هیچ
بدرفتاری نداشتن، با اینکه اقتضای سنشون، کودکن، ممکنه که بدرفتاری داشته باشن، شیطنت داشته باشن، اما این شیطنت هاشون خیلی به روش خوبی بود، آزار و اذیتی برای کسی نداشت. میتونم بگم خصوصیات اخلاقی که این سه تا بچه داشتن خصوصیاتی بود که هر مادر و پدری آرزوشونه بچهشون انقدر خوشحال، سرزنده، شاد و سالم رفتار کنه. حالا که با این خانواده، با کودک ها بیشتر آشنا شدیم، بریم به جون سال 2023. یه روز چد وارد خونه میشه، از سر کار اومده بود و به جای اینکه به لورا سلام کنه، بره به بچه‌ها سلام کنه، باهاشون صحبت کنه، بازی کنه، یه راست مستقیم میره توی اتاق خواب. این رفتنش توی اتاق خواب اینطوری نبود که حالا یه سلامی زیر لب بکنه و خیلی خسته است بره مثلا دست و صورتش رو آب بزنه. نه، توی اتاق خواب میره، یک انجیلی داشتن، اون انجیل رو برمیداره، یه ذره انجیل رو میگیره تو دستش و خیلی این رفتار برای لورا عجیب بود. از سمت چد داشت زیر چشمی نگاهش میکرد که چی شده، چرا داره اینجوری رفتار میکنه. یه چند دقیقه انجیل رو توی دستش نگه میداره، بعدش میره سراغ اسلحه‌اش. توی اتاق خوابشون یک اسلحه قایم کرده بودن برای مواقع ضروری و خب ما میدونیم حمل اسلحه قانونیه توی آمریکا اگر که شما جواز داشته باشی. میره اسلحه رو بر میداره و اونجا دیگه لورا خیلی نگران میشه. میره جلو به چد میگه چی کار داری میکنی؟ چرا تفنگ برداشتی؟ داری منو میترسونی؟ اما چد حالتی بودش که اصلا انگار صحبتهای لورا رو نمیشنید، اصلا جوابش رو نمیداد و همه حواسش به انجیل توی دستش و تفنگ بود. چند ثانیه میگذره در حالی که لورا داره باش حرف میزنه، چد اصلا جواب نمیده و من این رو هم منشن کنم خیلی همه چیز سریع اتفاق میافته از اینجا به بعد. در حالی که لورا یه مقداری ترسیده بود و نمیدونست چه خبره، چی شده، چد با کسی درگیر شده، تفنگ برداشته میخواد بره سراغش، کسی پشت در خونه اومده، مزاحم داریم، برای چی آخه یهو از راه نرسیده رفته تفنگو برداشته. در حالی که داشت این فکرا رو میکرد و هی از چد میپرسید چی شده، حالت خوبه، چرا تفنگ برداشتی، تفنگو بذار سر جاش، ما بچه داریم تو خونه، یهو چد اسلحه رو میگیره به سمت هانتر 4 ساله و 2 بار شلیک میکنه. همونجوری که بهتون گفتم همه چیز خیلی سریع اتفاق افتاد. لورا وحشت زده بود، نمیتونه صحنه‌ای که داره میبینه رو باور کنه. بدو میره سمت هانتر، بغلش میکنه، تلفنش رو برمیداره، با 911 تماس میگیره. در حال فریاد زدن بود، در حال گریه کردن بود، تلاش میکرد که جلوی خونریزی هانتر رو بگیره. همینطوری هم داشت تلاش میکرد به 911 توضیح بده که چه اتفاقی افتاده، توضیح بده که به نیروی آمبولانس، به نیروی پزشکی نیاز دارن. ولی همینطوری که پلیس پشت خطه فریاد میزنه به کلیتن و چیس، میگه که از خونه برید بیرون، توی خونه نمونید. الکسیس توی این لحظه تو حال نشسته بود و داشت تلویزیون نگاه میکرد. بعد از اینکه صدای شلیک رو میشنوه، بعد از اینکه فریادهای مادرش رو میشنوه و باز این رو هم میشنوه که لورا داره به بچه‌های دیگه میگه فرار کنید، بدو میاد توی اتاق خواب تا ببینه چه اتفاقی افتاده و میبینه که برادر 4 سالش غرق در خون افتاده روی زمین، نفس نمیکشه و الکسیس هم شروع میکنه به فریاد زدن. به بقیه بچه‌ها میگه که دنبال من بیاید، از خونه بریم بیرون، اما متاسفانه کلیتن راه اشتباهی رو انتخاب میکنه و به سمت در ورودی نمیره. یه توضیح کوچیک در رابطه با خونه‌شون بهتون بدم. خونه‌شون 2 تا در ورودی داشت. یه دونه که در ورودی اصلی بود، یه دونه هم در ورودی داشت که از پشت خونه شما میتونستی وارد خونه شی، که معمولا وقتی شب‌ها میخواستن بخوابن یا وقتی که خونه نبودن بلا استثنا اون در ورودی که از پشت راه داشت رو قفل میکردن. وقتی که لورا فریاد میزنه به بچه‌ها میگه از خونه خارج شید برید، کلیتن هول میشه و منظور مادرش رو نمیفهمه که کدوم در رو میگه. خواهرش الکسیس میره سمت در ورودی اصلی ولی کلیتن میره سمت اون یکی در که به پشت خونه راه داشت. حالا شما صحنه رو تصور کنید. کلیتن 7 ساله داره فرار میکنه که از در پشتی خارج شه. چد خیلی ریلکس از اتاق خواب میاد بیرون، در حالی که تفنگ دستشه از پشت شلیک میکنه به کلیتن. کلیتن با همون تیر اول میخوره زمین.
چد میره دوباره بالای سرش، یه ذره بهش نگاه میکنه و یه تیر دیگه هم شلیک میکنه به کلیتن که خیالش راحت شه کلیتن قطعاً مرده. این در حالیه که الکسیس و چیز جلوی در ورودی خشکشون زده و دارن این صحنه رو نگاه میکنن. نمیتونستن تکون بخورن. بعد از تیر دومی که چد به کلیتن میزنه تازه میفهمن چی شده. دست چیسون میگیره، سعی میکنه که دنبال خودش بکشتش تا از در خارج شن. اما خب چیس فقط 3 سالشه و یک کودک 3 ساله توی چنین شرایط بحرانی وقتی که به قتل رسیدن 2 تا از برادرهاش و توسط پدرش میبینه ممکنه هر ریاکشنی نشون بده. خیلی وحشت زده بود. دستشو از توی دست الکسیس رها میکنه. میخواست به یک سمت دیگه ای بدوه. میخواست بدوه به سمت مادرش لورا. گفتم بهتون چیس توی تمام بچه‌ها از همه بیشتر به لورا وابسته بود دیگه. و این میشه که الکسیس از خونه بدون چیس بیرون میزنه. میره توی محله میدوه. همینجوری که میدوید فریاد میزد که پدرم دیوونه شده. پدرم داره همه رو میکشه. و چیس الان توی خونه است. برگردیم ما هم به توی خونه. چد میره سراغ چیس. تفنگو میگیره سمتش، بهش میگه حق نداری تکون بخوری و دستش رو میبره روی ماشه تا شلیک کنه. اما حالتی بود که انگار تفنگ گیر میکنه و شلیک نمیشه با بار اول. ما مجدد چد و چیس رو همینجا بذاریم بریم ببینیم الکسیس داره چی کار میکنه. ببینید دلیل این پرش لوکیشن هایی که ما داریم دقیقاً به خاطر همون موضوعی که بهتون گفتم همه چیز خیلی فست توی این پرونده اتفاق میفته. الکسیس داشت توی خیابون میدوید فریاد میزد خواهش میکنم کمکمون کنید، پدرم دیوونه شده، پدرم داره به همه شلیک میکنه. و خب همسایه ها صدای الکسیس رو میشنیدن دیگه. همسایگی اونجا هم یه حالتی بود که همه جورایی همو میشناختن. خونه ها خیلی به هم نچسبیده بود، یک فاصله ای از هم داشتن. خونه ها آپارتمان نبودن اما همه همو میشناختن. یکی از همسایه ها با پلیس تماس میگیره و با تعجب به نیروی پلیس میگه که یک دختر نوجوانی داره توی خیابون میدوه و میگه که پدرم دیوونه شده داره به همه شلیک میکنه، خواهشاً نیروی پلیس بفرستین. و ما مجدد برگردیم به داخل خونه. گفتیم که چد بار اول وقتی تفنگ رو میگیره به سمت چیس و شلیک میکنه تیر گیر کرده بود. چد این گیر تفنگ رو رفع میکنه و توی این چند ثانیه‌ای که داشت بررسی میکرد که چرا تفنگ شلیک نمیکنه، چیس بدو رفته بود تو بغل لورا. لورا در حالی که بالای سر جسد اون یکی پسرش نشسته بود چیس رو بغل میکنه با دستاش، یه حالتی که واسش سپر درست کنه. بعد میاد سمتشون، تفنگ رو میگیره به سمت لورا و چیس. به لورا میگه که ولش کن، چیس رو بیار سمت من. لورا با التماس بهش میگه خواهش میکنم کاری بهش نداشته باش، خواهش میکنم دست از سرش بردار و با انگشت شستش سر اسلحه رو نگه میداره. انگشت شستش رو میذاره نوک اسلحه، جایی که تیر ازش خارج میشه. به خیال این که خب من الان دیگه دستم رو گذاشتم نوک این اسلحه، چد شلیک نمیکنه. اما فایده نداشت. چد انگار زده بود به سرش. اهمیتی نمیده به این که همسرش دستشو نگه داشته روی اسلحه و شلیک میکنه. تیر میخوره به انگشت شست لورا، از شدت درد فریاد میزنه، دستش رها میشه، بازوهاش شل میشه. این بچه از توی بازوش میاد بیرون و چد یقه لباس چیس رو میگیره، میکشونتش اونور و به اون هم شلیک میکنه. لورا در حالی که شستش رو محکم گرفته بود و واقعا از درد داشت به خودش میپیچید، میبینه سومین کودکش هم به قتل رسیده. چد جسد هر 3 تا پسرا رو بر میداره، میذاره توی حیاط. بعد میره میشینه لبه پله ها و یه سیگار روشن میکنه. مشغول سیگار کشیدن میشه در کمال آرامش. وقتی پلیسا به صحنه میرسن، چد رو میبینن که یه جا نشسته داره برای خودش سیگار میکشه، حالتی که به به چه روز خوبی، چه روز آرومی. اصلا انگار نه انگار که این آدم 3 تا از پسرهای خودش رو قتل عام کرده. پلیس هم مسلح اومده بودن چون که شنیده بودن داره تیراندازی میشه توی خونشون و به سرعت چد رو دستگیر میکنن.
من داشتم فیلم‌ها رو بررسی می‌کردم. تمام مدتی که پلیس تلاش داشت تا چد رو دستگیر کنه میخوابوننش روی زمین، دستاشو از پشت میارن که دست‌پام بزنن. توی بک‌گراند صدای لورا میومد که در حال فریاد زدن بود، در حال گریه کردن و فریاد زدن بود که چی کار کرده چد؟ یکی بیاد به من بگه چد چی کار کرده. میدونید یه حالتی بود که انقدر همه چیز سریع اتفاق میفته نمیتونست باور کنه چیزی که چشماش دیده رو. وقتی که به چد دستبند زده بودن، در حالی که صورتش روی زمین بود، خوابونده بودنش روی زمین تا نیروهای کمکی بیشتری از پلیس ها بیان. خیلی رفتارش ریلکس بود. به پلیسا نگاه میکرد، بهشون میگفت دستامو باز کنید، من آسیبی نمیخوام به شماها برسونم. من به هیچ کس نمیخوام آسیبی برسونم. پلیس ازش میپرسه چیز دیگه همراه خودت داری، مثل تفنگی، چاقویی، چیزی؟ چد دوباره خیلی ریلکس میگه که نه من هیچی همراه خودم ندارم. و پلیس اعتماد نمیکنه، مشغول گشتن جیباش میشه تا مطمئن شن که واقعا این آدم چیزی نداره. اما این میزان از ریلکس بودن چد خیلی برای من عجیب بود. یک مردی که زده 3 تا از کودک‌های خردسالش رو به قتل رسونده و پشت صحنه بک‌گراند این ویدیو صدای همسرش لورا داره میاد که داره همین جوری گریه میکنه، فریاد میزنه، اسم بچه‌هاش رو صدا میکنه. و چد خیلی ریلکس داره تلاش میکنه با پلیس ها صحبت کنه. تون صداش، مدل صحبتاش حالتیه که انگار داره راجع به یک بازی فوتبال حرف میزنه. به همین ریلکسی. انگار نه انگار که همچین جنایتی در عرض چند دقیقه انجام داده. واقعا غیر قابل هضم بود برای من. حتی بعد از کاور کردن این همه پرونده جنایی. به هر حال وقتی که آمبولانس میرسه به صحنه دیگه فایده ای نداشت. این بچه‌ها توی همون تیرهای اولیه جونشون رو از دست داده بودن و تیم پزشکی، تیم پلیس همشون یه حالتی بودن که حال همه‌شون بد بود. با اینکه شاید خیلی از اعضای آمبولانس، خیلی از پلیس‌ها سر صحنه‌های جرم زیادی رفته بودن، مرگ‌های زیادی رو دیده بودن، جسدهای زیادی رو دیده بودن، خون زیاد دیدن، اما این صحنه یک چیز متفاوت بود براشون. چیزی بود که نمیتونستن درکش کنن، نمیتونستن هضمش کنن. بعد از اون ور رفتار ریلکس چت رو میدیدن و انگار این موضوع رو براشون چند برابر بدتر میکرد. این موضوع رو هم فراموش نکنیم، ما بجز کلیتن، هانتر و چیس 2 تا قربانی دیگه هم توی این پرونده داریم، لورا و الکسیس. درسته که لورا و الکسیس نمردن اما شاهد قتل 3 تا کودک بودن. الکسیس دید که 2 تا از برادرهاش توسط پدرش قتل عام شده، تیر زده بهشون، و لورا هم دید که 3 تا از بچه‌هاش رو چد داره میکشه و فکر میکنم تا زمانی که زنده‌ان این صحنه‌ها از ذهنشون هرگز پاک نمیشه. میدونید بعضی از اتفاقا هست هر چقدر هم شما پیش تراپیست بری، هر چقدر هم از متخصصین کمک بگیری، اون صحنه رو نمیتونی تصویرش رو از ذهنت پاک کنی. لورا رو میبرن بیمارستان برای اینکه گفتیم به دستش تیر خورده بود و خب طبیعتا خیلی هم خونریزی داشت. الکسیس رو میبرن توی یک مرکز مخصوص برای ساپورت روانی. بعد از چنین سوانح یه سری مراکز وجود داره که افراد رو میبرن. الکسیس هم خیلی حالش بد بود دیگه. بعد رو هم میبرن تا باهاش بازجویی کنن، ببینن چه اتفاقی افتاده، اصلا چرا این کار رو کرده. شاید استیتمنت های متفاوت تحویل نیروی پلیس میده، داستان های متفاوت میگه، خیلی پرت و پلا حرف میزد. یه جاهایی توی صحبتاش میگه که ببینید من دوست ندارم بیفتم زندان، من نباید به بچه‌هام تیراندازی میکردم، من نباید به لورا تیر میزدم. اما از یه جایی به بعد دیگه استاپ میکنه به صحبت کردن با پلیس. از اونجایی که قانون میراندا رو هم براش خونده بودن، تصمیم میگیره که دیگه زیاد با پلیس صحبت نکنه و منتظر وکیلش بمونه. اما توی همون چند تا جمله اولیه که چند دقیقه اول بازجوییشون با پلیس داشت، اعتراف میکنه و پلیس ازش اعتراف رو گرفته بود. مثلا یه جا توی صحبتش با پلیس گفته بود که آره من میدونم 3 تا از بچه‌هامو کشتم. یا یه جای دیگه میگه من از چند ماه قبل مدام توی این فکر بودم که بچه‌هامو به قتل برسونم. یه جای دیگه میگه من 3-4 روز گذشته اصلا نتونستم درست و حسابی بخوابم به خاطر اینکه تمام مدت داشتم برنامه قتل بچه‌هامو میریختم و فکر کردم به اینکه میخوام بکشمشون خیلی برای من سنگین بود و خوابم نمیبرد.
طبیعتاً الان اولین چیزی که خیلی ذهن همتون رو درگیر کرده اینه که چرا چد این کارو کرد؟ 3 تا پسر خردسال چه آزاری میتونن به یه نفر رسونده باشن که طرف بخواد به قتل برسونتشون. اما قبل از اینکه ادامه پرونده رو بگم، یه سری تحقیقات در رابطه با این موضوع، در رابطه با کودک کشی انجام دادم و دوست دارم اونها رو با شما در میون بذارم. قبل از شیر کردن این تحقیقات یک موضوعی رو بگم: هیچ دلیل و توجیهی برای کودک کشی وجود نداره. این رو من موظفم که بیان کنم. هیچ توجیهی وجود نداره برای اینکه شما یک کودک رو به قتل برسونید. یعنی هر چقدر شما بگید بدترین بچه دنیا رو داشتم، اینجوری بود اونجوری بود، این کارو میکرد اون کارو میکرد، هیچ چیزی حداقل برای من در این چنل قابل توجیه نیست که شما یک کودک رو یا یک حیوان رو اذیت کنید و یا به قتل برسونید. میتونم بگم خط قرمز من در این کانال اینه و اگر یه وقتا چشمم بخوره افرادی که یک سری کامنت خیلی توهین‌آمیز در این رابطه میذارن، اون پروفایل ها رو رک مستقیم بلاک میکنم. من هیچ کامنتی رو این کارو نمیکنم، اما افرادی که بیان و توی کامنت سکشن چنین خشونت هایی رو تحسین کنن، من از چنل خودم همیشه بلاکشون میکنم. به نظرم اینجور افراد اصلا نباید مخاطب پیج من باشن حداقل. اما برگردیم به تحقیقاتی که کردم. سوای این که گفتیم هیچ چیزی دلیل منطقی نیست در رابطه با کشتن کودکان. یکی از دلایلی که معمولاً والدین کودکانشون رو به قتل میرسونن و میدونم شنیدنش یک ذره برای شما هم ممکنه عجیب باشه، اما خب یک دلیلیه که خیلی زیاد هم اتفاق میافته. کشتن کودکان از سر خیرخواهیه. یعنی والدین یا شخص والد فکر میکنه با کشتن کودک یا کودکانش داره لطف میکنه به بچهش. حالا یعنی چی؟ مثلا یه وقتا فکر میکنن خب این دنیای بیرحمیه برای کودک ما اشتباه کردیم بچه دار شدیم و حالا دیگه باید بکشیمش. یا مثلا توی بعضی از شرایط میبینن که کودکشون زندگی خوبی نداره، پس بهتره بکشیمش تا بیشتر از این توی این زندگی توی این دنیا اذیت نشه و چنین مثال هایی. این رو هم بهتون بگم توی خیلی از کیس ها وقتی خانواده مادر و پدر کودکانشون رو به قتل میرسونن، چند دقیقه بعد جون خودشون رو هم میگیرن، انگار که بعد از کشتن فرزندشون تازه میفهمن که چه غلطی کردن. ولی چد توی این پرونده این کار رو نمیکنه. فرصتش رو داشت، چند دقیقه طول میکشه تا نیروی پلیس برسه. چد هنوز اسلحه‌اش داخلش تیر داشت، میتونست جون خودش رو بگیره، اما این کار رو نکرد. دلیل دومش جنون آنی میتونه باشه که خب جنون آنی رو فکر میکنم همتون میدونید، نیازی نیست بیشتر از این بازش کنم، مخصوصا اگر فن پرونده های جنایی باشید. معمولا شخص قاتل یا اشخاص قاتل از بیماری یا بیماری های روانی رنج میبرند و بدون هیچ دلیل خاصی کودک خودشون رو به قتل میرسونن. یک جنون لحظه‌ای، جنون آنی بهشون دست میده. دلیل سوم نخواستن اون بچه است. یعنی درسته که الان اون شخص والد فرزند یا فرزندانی هست توی زندگیش، اما بنا به هر دلیلی دیگه دوست نداره بچه داشته باشه، پشیمون شده از داشتن بچه توی زندگیش و تصمیم میگیره به جای اینکه از روش‌های منطقی تر بره جلو، مثلا سرپرستی بچهش رو بده به یک خانواده دیگه‌ای و هزار تا راه دیگه، بچه رو به قتل برسونه. دلیل بعدی میتونه انتقام باشه. زمانی که یکی از والدین میخواد از همسرش یا پارتنرش انتقام بگیره با کشتن اون بچه. اتفاقا تقریبا ماه پیش یک پرونده کاور کردیم با هم، پرونده شماره 74 ماریو، که یک داستان مشابهی داره. حالا براتون اسپویل نمی کنم، اگر که ندیدید اون پرونده رو میتونید ببینید. اگر از دوستان قدیمی هستید داستان رو دقیقاً یادتون اومده، میخواست از پارتنرش انتقام بگیره ماریو. به هر حال این دلایل رو داشته باشید و ما دوباره برگردیم به پرونده. طبق تحقیقاتی که کردم توی سال 2010 چد رو یک بار دستگیر میکنن. حالا داستان چی بوده؟ چد با پدرش سر یک موضوع خیلی الکی شدیداً بحثش میشه و در ادامه این بحث با هم درگیر میشن. توی این درگیری دستشو میندازه دور گردن پدرش و تا اونجایی که میتونست فشار میده. پدرش تا مرز خفگی پیش میره، اما چد
دستاشو رها میکنه و پدرش نمیمیره. پدرش خیلی عصبانی میشه، با پلیس تماس میگیره، از چت که پسرش بود شکایت میکنه، چت رو میان دستگیر میکنن. اما قبل از اینکه براش دادگاه برگزار کنن، پدرش کار عجیبی میکنه و شکایتش رو پس میگیره. وقتی که ازش میپرسن مطمئنی میخوای شکایت تو پس بگیری؟ پسرت میخواست تو رو خفه کنه ها. میگه که آره، یک سوء تفاهم بود، من اشتباه شکایت کردم. چه سوء تفاهمی داشت تو رو خفه میکرد؟ اما خب این به ما نشون میده که چد خیلی مشکل کنترل خشم داره. تو چرا باید توی یک دعوایی با پدرت خفش کنی؟ ببینید، دعوا بین خانواده ها زیاد پیش میاد. یه چیز طبیعیه، هممون داشتیم، هممون داریم، هممون خواهیم داشت، کامل طبیعیه. اما دعوا داریم تا دعوا. ممکنه توی بعضی از خانواده ها یک مقدار جر و بحث بینشون پیش بیاد. این جر و بحث تبدیل بشه حتی به توهین کردن، به فحش دادن، به بالا بردن تون صدا. حتی توی شرایط خیلی مثلا حالا خاصی ممکنه که بعضی از آدم‌ها وقتی دعوا میکنن با خانواده‌شون بزنن یه سری لوازم رو هم بشکنن. حالا که این هم خیلی چیز قابل توجیهی نیست، اما باز بهتر از اینه که شما آسیب فیزیکی به یه نفر برسونی. اما اینکه شما توی دعوا با پدرت حمله کنی بهش و گردنش رو تا مرز خفگی فشار بدی و یهو به خودت بیای ول کنی، این همون رد فلگیه که ما توی پرونده های جنایی زیاد ازش صحبت میکنیم. به نظر من اینجا پدر چت نباید کوتاه میومد، باید شکایتش رو از چت ادامه میداد. شاید اگر چت میافتاد زندان، طبیعتاً براش یه سری مراقبت های پزشکی هم در نظر میگرفتن و شاید این مشکل کنترل خشمش تا حدی حل میشد، یا حداقل میرفت زندان. میترسید، میگفت من یه بار زندان رفتم. این خشمه رو سعی میکرد بیشتر کنترل کنه. اما پدرش چیکار کرد؟ شکایتش رو پس گرفت، گفت نه، سوء تفاهم بوده. حتی وقتی دادگاه‌های چت شروع میشه، پدرش توی دادگاه‌ها حضور پیدا میکنه و ازش دفاع میکنه. میاد به عنوان شاهد شروع میکنه صحبت کردن. میگه که من نمیتونم باور کنم چت 3 تا از بچه‌های خودش رو به قتل رسونده. مطمئنم یک اتفاقاتی، یک سری مسائلی توی زندگیش بوده که دیگه نمیتونسته این مسائل رو حل کنه و به خاطر این چیزا مجبور شده که بچه‌هاش رو بکشه. پدرش میگه به من اجازه ندادن با چت صحبت کنم، نمیتونم باش حرف بزنم، اما مطمئنم چت یه سری مشکلاتی داشته که در حال دست و پنجه نرم کردن باهاشون بوده. اوکی، اصلا گیریم تو درست میگی آقا، یه مشکل من میگم چت 100 تا مشکل داشته. دلیل نمیشه بزنه 3 تا بچه خردسال رو بکشه. دلیل نمیشه. خیلی این حرف واضحه و این رو پدری داره میگه که یک بار خودش تا مرز خفگی توسط این آدم رفته. طبیعتا این پدر بارها رفتار عجیب از چت دیده، کنترل نکردن خشم رو از سمت چت دیده، فقط دیگه چون دیگه زمانش نبوده توی دادگاهاش براش بیان نکرده. الان چی اومدی از بچت داری دفاع میکنی؟ زده 3 تا از نوه‌هات رو کشته و داری میگی نه حتما یه سری چه مشکلی داشته؟ چه ربطی مشکلاتش به بچه‌هاش داشته؟ یه جای دیگه پدرش توی مصاحبه با خبرنگارا میگه اصلا خیلی عجیبه، چت خیلی مرد خوبی بود، پسر خیلی خوبی بود، پدر فوق‌العاده‌ای بود و همیشه هم حواسش به خانواده‌اش بود. ببینید اصلا منشن نمیکنه این موضوع رو که اوکی پسر خیلی خوبی بوده، اما سال 2010 تلاش داشته که این پسر خوب من رو خفه کنه. میدونید یه وقتا توی پرونده های جنایی یک اتفاقهایی میفته از سمت اطرافیان که اگه رک بخوام بگم واقعا حال به هم زنه. و من یاد اون مثالی میافتم که ما تو زبان فارسی داریم میگیم ببین دیگه همش نزن بوش بلند میشه. پدرش هم داشت همین کارو میکرد. بس دیگه ول کن، اصلا تو نمیخواد شهادت بدی، چیو داری توجیه میکنی؟ 3 تا کودک به قتل رسیدن، چیو داری توجیه میکنی؟ تو اصلا بگو چت تا خرخره زیر قرض بوده، با همسرش بدترین مشکلات رو داشته، این بچه‌ها یک سر چت رو اذیت میکردن، کارش رو از دست داده بوده. دیگه مشکلات آدما ایناست دیگه مشکلات همیشه یا مالیه یا عاطفیه یا نمیدونم راجب شغل آدمه یا راجب خانواده آدمه. تو اصلا بگو همه اینا رو چت با هم داشت، بازم دلیل نمیشه 3 تا بچه خردسال رو بکشه. حالا این هم بماند که 3 تا بچه متعلق به خودش و لورا بودن. گفتیم الکسیس دختر بزرگشون دختر ناتنیش حساب میشد. یعنی حتی میگیم اگرم مشکلی با لورا داشته باید یه بلایی سر الکسیس می آورده.
که میشده دختر خوندش، نه 3 تا بچه مشترک خودش با لورا. به هر حال صحبت‌های پدرش با رسانه‌ها واقعا از نظر من رک میگم حال به همزن بود. اینکه تلاش میکرد تا از شخص قاتل یک قدیس بسازه یا سعی کنه در قالب پدر خوبی بود، همسر خوبی بود، همکار خوبی بود جنایتش رو مخفی کنه. من حتی این رو هم تحقیق کردم که ببینم آیا زیر قرض مالی، فشار مالی، بدهی چیزی بودن یا نه و هیچ چیزی پیدا نکردم. یعنی زندگیشون زندگی خیلی فوق لاکچری نبود اما بدهی مالی هم نداشتن، حتی خونهشون هم خونه از خودشون بود، اونجوری نبود که بگیم اجاره نشین بودن. تقریبا زندگی نرمال رو به خوبی داشتن که حالا بگیم این آدم خیلی زیر فشار مالی بوده. انگیزش از قتل این 3 تا بچه انگیزه مالی بوده. پیش خودش گفته 3 تا بچه کمتر ما هزینه هامون کمتر میشه. پس فقط یه چیز میمونه که ما با هم بررسیش نکردیم، زندگی شخصیش با لورا، که بله یه سری مشکلات توی زندگی شخصی چد و لورا بود، اما نه از اون مشکلات شخصی که الان تو ذهنتون اومده لورا رفته با یکی دیگه آشنا شده، چد متوجه شده که لورا داره بهش خیانت میکنه، بعد عصبانی شده زده بچه‌ها رو کشته. نه، مشکلاتی که همه از سمت چد به وجود اومده بود و من دارم بر اساس تحقیقات پلیس، صحبتی که با همسایه ها کرده، با دوست های لورا کرده، با خود لورا، با خود الکسیس، تمام این اطلاعات رو الان با شما در میون میذارم. وقتی که لورا و چد با هم بحثشون میشد، خب صدای چد خیلی میرفت بالا و این میشد که همسایه ها زیاد پیش میومد صداشون رو بشنون، یا مثلا یه وقتایی لورا میرفت باشون درد و دل میکرد. بر اساس گفته بقیه چد مشکل کنترل خشم داشت و بابت هر چیزی از دست بچه ها عصبانی میشد. بابت هر چیزی سر لورا داد میزد، فریاد میزد و حالتی بود که نمیتونست به هیچ عنوان این خشم و عصبانیتش رو کنترل کنه. این کنترل نکردن خشم هم توی اون لولی نبود که فقط این موضوع رو توی خونه نگه داره ها. میگم جوری بود که خیلی وقتا همسایه ها این چیزا رو دیده بودن. ما باز دیدیم بعضیا که مشکل کنترل خشم دارن توی خونه خیلی عصبانیان، بیرون اوکی هم. مثلا به در همسایه ها که میرسن سعی میکنن یک قاب خیلی خوبی از خودشون بسازن، فیلم بازی کنن، یه کاراکتر دیگه ای از خودشون نشون بدن، در همسایه رو راضی نگه دارن، اما به محض اینکه پاشون میرسه تو خونه مثل یک بمبی میترکن، با اعضای خانواده‌شون خیلی بد رفتار میکنن. چد اینجوری نبود. چد بیرون خونه، داخل خونه خیلی بد رفتار بود. حتی بارها و بارها با همسایه ها دعوا کرده بود. یعنی اصلا نمیتونست خشم و ناراحتیش رو در مقابل هیچ آدمی توی زندگیش نگه داره. حالا فرق نمیکرد اون آدم از اعضای خانواده‌اش باشه یا یک غریبه باشه تو همسایگیش زندگی میکنه. یه مصاحبه‌ای می‌دیدم با همسایه‌هاش، پلیس داشت این مصاحبه رو انجام میداد. از یکی از همسایه‌ها میپرسن که نظرت راجع به چت چیه و این همسایه‌اش میگه من مصاحبه‌ای که چند روز پیش پخش شده بود و پدر چت داشت توی مصاحبه میگفت پسر من خیلی مرد فوق‌العاده‌ای بود، خیلی پدر مهربانی بود، اصلا قبول ندارم، نمیدونم پدرش چرا این حرفا رو به رسانه‌ها زده. ما بارها با چشم خودمون دیده بودیم که این آدم داره بسیار با خانواده‌اش بد رفتاری میکنه. یکی دیگه از همسایه ها میگه همین چند روز پیش بود که من دیدم توی حیاط وایساده چت و داره فریاد میزنه سر همسر و بچه هاش، سر یه چیز الکی، و من فقط صدای فریادش رو میشنیدم. یکی دیگه از همسایه ها هم همین حرفا میزنه. وقتی که پلیس داشت باشون صحبت میکرد میگه که آره منم اون روز شنیدم چت خیلی عصبانی بود. پلیس میگه تو صداشون رو شنیدی؟ میگه که اصلا حرف خاصی نمیزد، فقط فوش میداد، فقط عربده میزد، رفتارش عجیب بود، انگار که فقط عصبانیه و میخواد به یه چیزی گیر بده. صحبت از همسایه ها شد. برای همسایه ها هم خیلی این اتفاق دردناک بود، خیلی شوکه شده بودن و میتونم بگم یه جورایی تا به الان هیچ کدومشون اون روز رو فراموش نکردن. اون روزی که الکسیس داشت توی محله میدوید پا به رهنه با لباس تو خونگی و فریاد میزد که خواهش میکنم کمک کنید، پدرم دیوونه شده داره همه رو میکشه. بعد همسایه ها خیلی این بچه ها رو دوست داشتن، لورا رو خیلی دوست داشتن. بعد از اینکه چت رو دستگیر کرده بودن، بعد از مراسم خاکسپاری بچه ها، دور تا دور خونه لورا پر شده بود از شمع و گل و اسباب بازی های مختلف واسه بچه ها.
که ما توی خیلی از پرونده هایی که کودک کشی توشون اتفاق میفته این صحنه ها رو دیدیم. پلیس بعد از اینکه چند روز گذشته یه مقدار الکسیس حال روحیش بهتر شده و میتونست الان باهاش صحبت کنه، میرن تا با اون هم یه گپی بزنن. الکسیس به پلیس میگه چند هفته پیش یه روز با مادرم داشتیم با هم صحبت میکردیم، داشتیم درد و دل میکردیم و مادرم بهم گفت که اگه چت بخواد همینجوری مشروب خوردنش رو ادامه بده، مشروب رو نذاره کنار و یکسره با همسایه ها دعوا کنه، مجبور میشم که طلاقش بدم. خب این به ما چی رو میگه؟ این به ما میگه که چد مشکل اعتیاد به الکل هم داشت. گفتیم رفتار چد با همسایه ها هم خیلی خوب نبود دیگه، ولی چجوری بود؟ یعنی خیلی راحت با همسایه ها سر همه چیز دعوا میکرد و یکی از دلایلی که اصلا همسایه ها از چد خیلی خوششون نمیومد، سوای این که میدیدن این آدم هیچ احترامی برای خانواده‌اش قائل نمیشه و خیلی باشون بد رفتاره، این بودش که چد با اونا هم خیلی درگیر میشد. یکی از دوستای چت به پلیس میگه، اسم این دوستش مارک بود. مارک میگه که من یه مدتی چت رو میشناسم و اگر که بخوام چت رو واسه یه نفر دیگه توصیف کنم، میگم چت یک بمبیه که هر لحظه ممکنه بترکه. بمب عصبانیت، بمب خشم. چت واقعا مشکل کنترل خشم داشت و خب به خاطر این خصوصیات اخلاقیش من خیلی نمیتونستم باهاش صمیمی باشم. حالا برسیم به این سوال توی پرونده که چرا چد الکسیس رو به قتل نرسوند؟ چرا فقط 3 بچه‌هایی که متعلق به خودش بودن رو کشت؟ توی نگاه اول گفتیم این تصور پیش میاد که اگه چد میخواست حال لورا رو بگیره، خب باید الکسیس رو میکشت، نه این 3 پسر بچه رو که از خودش و لورا بودن. اما یه بحث روانشناسی وجود داره. بعضی وقتها اشخاصی که میخوان بچه هاشون رو به قتل برسونن و فرزند خوانده‌ای هم دارن، به خودشون اجازه نمیدن به فرزند خوندهشون آسیب برسونن. برعکس این موضوع هم هست. حالا ما فعلا این بوده قضیه ایم تو این کیس. به خودشون اجازه نمیدن به فرزند خوندهشون آسیب برسونن به خاطر این که میگن این بچه خونی ما نیست. بچه خونی چد این 3 پسر بچه بودن. پس میگه که من به این 3 پسر بچه میتونم آسیب برسونم چون من 50% به وجود اومدن این بچه ها بودم. من و لورا مادر و پدر این بچه ها هستیم، پس من حق این رو دارم که برای جون این بچه ها تصمیم بگیرم. اما الکسیس که دختر خونی من نیست که من نمیتونم برای زندگی اون تصمیم بگیرم. برای خود من درک این موضوع خیلی سخت بود که اصلا تو کی باشی که خودتو مالک جون آدم ها بدونی، حتی مالک جون بچه خودت. ولی خب ما از زاویه دید اونها نگاه نمی کنیم دیگه. به هر حال باید الان دیگه دادگاه‌های چد شروع شه، به خاطر اینکه در کمال تعجب چد اعلام بیگناهی کرده. اما توی دادگاه‌ها بعد از بررسی همه چیز که البته خیلی هم کار سختی نبود، خیلی مدارک و شواهد تکمیل بود، چد متهم بود به 3 قتل عمد. بابت هر کدوم از این قتل‌ها بر اساس قوانین اون ایالت میتونست حکم اعدام بگیره. 3 قتل انجام داده بود، 3 حکم اعدام. گفتیم چد اعلام بیگناهی کرده دیگه. خب برای ما خیلی خنده داره چون 2 شاهد وجود داره، 2 شاهد زنده که دیدن تو تیراندازی کردی. آسیب شناس جسد این بچه ها رو بررسی کرده، اثر انگشت روی اسلحه وجود داره، خودش به پلیس اعتراف کرده، اعترافاتش ضبط شده، وجود ویدیوهاش حتی هست، ولی با وجود تمام این چیزا اعلام بیگناهی کرده. و خب وقتی یک نفر ادعای بیگناهی میکنه در هر صورت باید براش دادگاه برگزار کنن. دادگاه‌های اصلیش در ادامه این اعلام بیگناهی 8 جولای سال 2024 شروع شد و ما هم بریم یه نگاهی به دادگاه‌ها بندازیم. توی دادگاه وکلای چد یک موضوعی رو مطرح میکنن، میگن که قانون میراندا به موقع برای چد خونده نشده. خب فیلم بازجویی هایی که ازش داشتن موجود بوده توی اتاق بازجویی. قبل از هر گونه صحبتی با چد اول از همه قانون میراندا رو براش خونده بودن کاراگاه ها. اما منظور وکلای چد اتاق بازجویی نبود، منظورشون همون لحظه ابتدای بازجویی بود.
اما 2 تا افسری که رفته بودن و چت رو دستگیر کردن، بهش دستبند زدن، میان توی دادگاه شهادت میدن، هر دوشون هم یک حرف رو میزنن. میگن که ما همون اولش که به چت دستبند زدیم و اومدیم براش قانون میراندا رو بخونیم، وسط صحبت حرف ما رو قطع کرد و گفتش که چرت و پرتایی که میخواید بخونید و میدونم، میخواید بگید تو حق قانونی داری که سایلنت باشی، سکوت کنی و هر حرفی بزنی بر علیه خودت استفاده میشه توی دادگاه. اگه نمیتونم وکیل بگیرم دولت برام میگیره. من این چرت و پرتا رو همه رو بلدم، نمیخواد بهم بگید. و باز بعد از این حرف چت نیروهای پلیس میخونن این قانون میراندا رو کامل، اما این شهادت پلیس ها حرف وکلای چت رو نقض میکنه. در واقع میشه گفت 2 بار قانون میراندا برای این آدم خونده شده بود. مجدد از همون پلیسی که چت رو دستگیر کرده بود توی دادگاه میپرسن که موقع دستگیری چت رفتارش چطوری بود و اون پلیس میگه که خیلی آروم بود، مثل هر آدم نرمال دیگه‌ای که ما همینجوری تو خیابون داریم راه میریم میبینیمشون. اصلا انگار نه انگار که این آدم 3 تا از بچه‌های خودش رو به قتل رسونده. یه جای دیگه توی دادگاه‌ها تیم وکلای چت میگن که تقصیر لورا بود. لورا اون روز بحث میکنه با چت و در طی این بحث چت عصبانی میشه، میره میزنه بچه‌هاشو میکشه. اما بعد از این اتفاق هم لورا پیش الکسیس نبود، هم الکسیس دیگه پیش لورا نبود. استیتمنتی که پلیس از هر دوی این مادر و دختر گرفته بود، هر دوشون یک چیزو داشتن میگفتن. هر دوشون داشتن همون داستانی رو تعریف میکردن برای پلیس که من اول پرونده برای شما تعریف کردم. گفتم چت وارد خونه شد بدون اینکه به هیچ کس سلام کنه، رفت تو اتاق و بقیه این ماجرا. خب این مادر و دختر که اصلا از موقعی که اتفاق پیش اومده نتونستن همو ببینن که حالا مثلا بگیم حرفشون رو با هم هماهنگ کردن. پس دارن طبیعتا هر دوشون یک حرف راست رو میزنن که حرفاشون سیمه. اون هم اینه که الان وکلای چت توی دادگاه دارن دروغ میگن. هر چند که هر چقدر هم با لورا بحثت شده حق نداری 3 تا کودک رو بکشی، اما باز این ادعا هم یک ادعای کاملا دروغ از سمت وکلای چت. میدونی توی دادگاه یه حالتی بود که میخواستن یه مقدار بار تقصیرها رو از روی گردن چت بردارن و خب چون توی خیلی از پرونده ها دیده شده که 2 تا پارتنر با هم دعوا میکنن، یکیشون یه خشونتی یک جنایتی نشون میده، بعد میگن خب این 2 نفر با هم دعواشون شده بود، اون یکی زد یکی رو کشت، این اتفاق افتاد. حالا میگم بازم این موضوع اصلا توجیه قتل نیست، ولی ما چنین شهادت ها و چنین حرفهایی رو زیاد دیدیم تو پرونده های جنایی. وکلای چت هم تلاش داشتن همچین داستانی رو درست کنن، بگن که خب این 2 تا با هم دعوا کردن، لورا هم مقصر بود توی به قتل رسیدن بچه‌هاش. لورایی که به چت داشت التماس میکرد که خواهش میکنم به این بچه تیر نزن، انگشت شستشو میذاره روی تفنگ به هوای اینکه شاید چت دلش برای همسرش بسوزه و شلیک نکنه و در کمال بیرحمی میبینه که چت شلیک میکنه. این رو هم فراموش نکنید خود چت روزی که داشتن ازش بازجویی میکردن برگشت گفت من چندین ماه بود داشتم برنامه قتل این 3 تا کودک رو برنامه ریزی میکردم. من اصلا خوابم نمیبرد این چند شب وقتی فکر میکردم به اینکه بالاخره میخوام بچه هامو بکشم. چت یه حرف عجیب دیگه ای هم توی دادگاهاش میزنه، میگه من توی انجیل خوندم که نوشته بود پسر اولت رو بکش، پسر دومت رو بکش، پسر سومت رو هم بکش و بعد همسرت رو بکش. که خب من کار آخر رو نتونستم بکنم، من لورا رو نکشتم. اوکی، اول از همه من اصلا آدم مذهبی نیستم، من هیچ مذهبی رو فالو نمی کنم و هرگز هم توی زندگی مذهبی نبودم. یه دوره توی دوران نوجوانی انجیل و قرآن و یه سری کتاب‌های مذهبی اینجوری رو مطالعه کردم که ببینم چیزی از توشون در میارم، دیدم نه به درد من نمیخوره، به گروه خونی من نمیاد. اما در رابطه با این ادعایی که چت کرده تحقیق کردم، از یه سری از دوستانی که مذهبی هستن و انجیل رو خیلی خوب حفظن، یه جورایی میتونم بگم انجیل رو جویدن، سوال پرسیدم و نه خودم تونستم چیزی پیدا کنم، نه اون دوستای من به من گفتن که تو انجیل چنین چیزی نوشته شده. هیچ جای انجیل نوشته نشده که پسر اولتو بکش، پسر دومتو بکش، پسر سومتو بکش، بعدم برو همسرتو بکش. اینا فقط توهمات
ذهن چد بوده، زاده ساخته ذهن چد بوده. حالا اگر که من اشتباه میکنم برای من بنویسید آیا چنین چیزی تو انجیل نوشته شده. من نتونستم، من چند ساعت داشتم راجع به این موضوع سرچ میکردم توی گوگل و میگم از دوستانیم این سوال رو پرسیدم که خیلی ساله دارن انجیل مطالعه میکنن. باز دوباره یه جای دیگه چت ادعا میکنه که لورا اون روز منو مسموم کرده بود و من در اثر اون مسمومیتی که برام پیش اومده بود زدم بچه‌هامو کشتم. بهش میگن خیلی خوب اوکی، هنوز چیز زیادی از روز حادثه نگذشته. اگر که لورا تو رو مسموم کرده باشه ما سموم رو توی بدنت میتونیم پیدا کنیم، بیا آزمایش بده. چد اونجا میگه نه من آزمایش نمیدم. خب چه جوری مسموم شدی که نمیخوای آزمایش بدی؟ خب برو آزمایش بده دیگه. خب برو ببینیم لورا تو رو مسموم کرده یا نه. چرا یه نفر دوست نداره آزمایش بده؟ چون داره دروغ میگه. فقط در این حد بهتون بگم چد انقدر دروغ میگه در طول دادگاهاش، در طی بازجویی، همه جا، همش اینقدر بازی در میاره که زمانی که توی زندان بود و منتظر بود مثلا فاصله بین این دادگاه و دادگاه بعدیش باشه و اینا، حکم داده بودن که 2 پلیسی، 2 ماموری که باید وای میستادن و نگهبانی میدادن از سلولی که چت داخلشه، نگهبانی میدادن که یه وقت به خودش آسیبی نرسونه، یه وقت جون خودش رو نگیره و زنده باشه تا لحظه آخر دادگاهاش. دستور داده شده بود لباسی که تنشون میکنن، یونیفرمی که دارن، از این یونیفرمایی باشه که دوربین داره، که پس فردا شاید برنگرده بگه این پلیس اینجوری کرد، اون پلیس اونجوری کرد، همه چیز ثبت و ضبط بشه و نتونه بازی در بیاره این آدم. همونطوری که اول پرونده گفتم، کیس امروز کیس خیلی جدیدیه و دادگاهاش تازه در جریان افتاده. اما خبر خوش، همین 1 هفته پیش حکم نهایی رو برای چد اعلام کردن. من از چند هفته پیش این پرونده رو باز کردم، تحقیقاتش رو انجام دادم و تقریباً چند روز پیش بود که پرونده رو بستم. یه مقدارم ناراحت بودم، دیدم که ای بابا هنوز حکم نهایی رو نگفتن راجع به چقدر بد شده و من میدونم که دوست دارید شماها بدونید در نهایت چه حکمی به شخص قاتل میدن. اما دوباره چند روز پیش تحقیق کردم، همینجوری داشتم سرچ میکردم، دیدم ای چه خوب جلسات دادگاهش تموم شده. شاید یه توافقی کرده بود توی دادگاه. گفته بودش که من به قتل این 3 بچه اعتراف میکنم، کامل قبول میکنم که این قتل ها رو انجام دادم و در کمال عقل این قتل ها رو انجام دادم، یعنی ادعای جنون و اینا رو میذارم کنار، اما به جای 3 حکم اعدام به من 3 حبس ابد بدید بدون امکان آزادی مشروط. این شرطش رو هم توی دادگاه قبول میکنن، 3 حبس ابد میگیره بدون امکان آزادی مشروط. میدونم الان خیلی براتون ناراحت کننده است و میخواید بگید که یعنی چی؟ چرا به این آدم اعدام ندادن؟ چرا پلیس این معامله رو قبول کرد؟ بذارید بهتون بگم چرا. ببینید وکلای چت خیلی داشتن بازی در می‌آوردن و متاسفانه وکیل‌های خوبی هم گیرش اومده بود. پرونده خیلی داغی بود و وکیل‌هایی که کارشون خیلی خوب بود به صورت مجانی تصمیم گرفته بودن از چت دفاع کنن و واقعا هم کارشون رو خوب انجام دادن. این یعنی که اگر پلیس این معامله رو قبول نمی‌کرد، احتمال داشت چت و وکلاش روی حکم اعدام اعتراض بزنن. خب حق اعتراض دارن دیگه، و در ادامه زدن این اعتراض بگن که چت دیوونه بوده، جنون آنی بهش دست داده و حالا یا حکم‌های خیلی پایین‌تری بگیره، مثلا بهش بگن اوکی قتل درجه 2 اتهام توه، 20 سال 30 سال بیفته زندان و بعد بیاد بیرون، و یا اینکه اصلا بگن این آدم دیوونه است، بندازنش آسایشگاه روانی و بگن هر وقت خوب شد حالا میتونه بیاد بیرون دوباره به جامعه برگرده. ما این چیزا رو دیدیم تو پرونده‌های قبلی، خیلی با هم بررسی کردیم. پس خوب شد که چت این پیشنهاد رو داد و پلیس هم برای همین این موضوع رو قبول کرد. دیدش که این آدم اگه 3 حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بگیره خیلی بهتر از اینه که دادگاهاش یه جوری در جریان بیفته که بعد 10 سال 20 سال زده 3 بچه رو کشته، به همسرش هم آسیب رسونده و بعد درست خوش راحت بیاد بیرون. بررسی‌های روانی هم براش انجام داده بودن و توی این بررسی‌های روانی میفهمن که این آدم معتاد به الکل بوده، یک شخصیت سایکو داشته و خب همه اینا میتونه دلایلی باشه که جون 3 بچه رو گرفته دیگه.
پرونده امروز به اتمام رسید و من هیچ خبر جدیدی از لورا و الکسیس ندارم. میدونید یه حالتی هن که خیلی تلاش دارن از رسانه ها، از خبرنگارها دور باشن و خب دوست ندارن صحبت کنن. من بهشون حق میدم. اگر که وقتی خودم رو جای شرایطشون میذارم واقعا حق میدم. مادری که جلوی چشم خودش 3 از بچه‌هاش به قتل رسید، خواهری که دید 2 از برادراش جلوش کشته شدن و بعد وقتی رفته بود در حال کمک گرفتن بود، همون موقع که داشته میدویده، داشته فریاد میزده کمک کنید، ناپدریش یکی دیگه از برادرهاش رو هم به قتل رسونده. اما مثل همیشه میخوام پرونده رو با زنده نگه داشتن یاد و خاطره قربانی هامون به اتمام برسونیم. کلیتن، هانتر و چیس 3 قربانی‌های امروزمون کودکانی بودند بسیار شاد، پر از شور و شوق و امید به زندگی. کودکانی که جز خنده و شادی کسی چیز دیگه‌ای ازشون ندیده بود. بچه‌هایی که بسیار با ادب بودن، بسیار مسئولیت پذیر بودن، با اینکه سنشون خیلی کم بود. عاشق بازی کردن با اسباب بازی‌هاشون بودن، به ورزش علاقه داشتن و فارغ از اینکه این دنیا پر از آدم‌های کثیفه، این دنیا پر از آدم‌های عوضیه، به زندگیشون، به دنیای کودکانشون ادامه میدادن. این 3 کودک بیخبر از همه جا به دست یکی از عزیزترین و مورد اعتمادترین آدم‌های توی زندگیشون، یعنی پدرشون، به قتل رسیدن. عمرشون خیلی کوتاه بود توی این دنیا. سالهای زیادی رو زندگی نکردن، اما قطعاً اسمشون تا سالیان سال توی ذهن مردم دنیا باقی خواهد موند. یادشون زنده و گرامی. قبل از اینکه پرونده رو کامل تموم کنم، یک گپ خیلی کوتاهی میخوام باهاتون بزنم. میدونم که گوش دادن به قتل کودکان و پرونده های جنایی که در رابطه با کودکان پرونده های خیلی سخته، گوش دادن به این پرونده ها تلخ سخته، اما دلیل داره که من این پرونده ها رو انتخاب می کنم. اصلی ترین دلیلش هم اینه که کشته شدن کودکان به دست مادر و پدرشون توی دنیا خیلی بیشتر از اون چیزیه که ما تصورش رو می کنیم. ما چون چشممون رو روی خیلی از اخبار میبندیم، فکر میکنیم که خب چون ما ندیدیم و نمیشنویم پس یه سری اتفاقها نمیفته، اما اینطور نیست. کودک کشی خیلی زیاد اتفاق میفته، بیشتر از اون عددی که ما بتونیم تصور کنیم و برای همین مهمه که راجع به این اتفاقات صحبت شه. من یک تحقیقی میخوندم و نوشته بود فقط بین سالهای 2010 تا 2018 113 پرونده جنایی مربوط به قتل کودکان توسط پدرها و مادراشون بوده. البته این تحقیق فقط مربوط به استرالیا بوده ها، ولی خب حالا ببینید دیگه تو کشورهای دیگه چقدر این عدد میتونه بالا باشه. تازه استرالیا جزو جاهاییه که آمار جرم و جنایتش نسبت به آمریکا به طور مثال پایین‌تره و این میزان کودک کشی داخلش وجود داره. پس توی یه جایی مثل آمریکا قطعاً این عدد بیشتره. توی جایی مثل آسیا که اخبار رو یک سره سانسور میکنن قطعاً این عدد بالاتره. مهمه که راجع به این چیزا صحبت شه، مهمه که اطلاع رسانی شه، مهمه که آگاه سازی انجام بدیم. اگر به هر دلیلی توی زندگیمون با پارتنرمون خوشحال نیستیم، شخص موفقی نیستیم، حال روحی روانی خوبی نداریم، شرایط روانیمون استیبل نیست، شرایط مالی خوبی نداریم، نباید بچه دار شیم. کودکان نباید بیان توی این دنیا و درگیر مشکلات جسمی و روانی ما بشن و در انتها به قتل برسن. این اصلی ترین دلیلیه که من پرونده های جنایی مربوط به کودکان رو گاهی انتخاب میکنم و راجبشون صحبت میکنم. باید راجبش صحبت شه. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. پرونده بسیار تلخی بود، حداقل برای خود من. حضورتون، همراهیتون برای من خیلی با ارزشه. اگر که فراموش کردید پرونده رو لایک کنید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. و اگر تا الان سابسکرایب نکردید، هنوزم دیر نشده. بسیار خوش اومدید به جمع ما. میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و جمعمون رو بزرگتر و باصفاتر کنید. مراقب خودتون باشید. به امید روزی که ظلم و خشونت و جنایت بر علیه کودکان نبینیم. بدرود.